دوستای عزیزم، خوش اومدید به کانال یوتیوب wllo. امروز یه تور پیاده روی داریم، میخوایم بریم لب ساحل. از لب ساحل میخوایم بریم موجچکن، از موجچکن میخوایم بریم طرف کشتی، از طرف کشتی هم میخوایم بریم طرف بلوار. خیلی جای دیدنیه، با هم دیگه بریم ویدیو رو ببینیم. قبل دیدن ویدیو لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، اون زنگوله رو هم بزنید که اولین نفری باشید که نوتیفیکیشن براتون میاد بتونید ویدیوهای منو ببینید. بریم با هم دیگه ویدیو رو ببینیم.
بچه‌ها خیلی ممنونم که ویدیو من رو تماشا کردید. امیدوارم لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. مراقب دلای زیباتون باشید.